بیا بقیده یکی مردم نمایی نکن Dua rasa dulu ya. Udah, selesai. Oh. Tunggu. Onlar da takım yapacağım, taktik yapacağım. Diyor. Taşın. Ne taktik var? Yarsın. Diyor. Diyor. Efendim? Teşekkür ederim. Spam خوبه؟ آه؟ قلمت یه خیلی کاش کنسید نه اصلا قلم مرد بشه بر تا خواهش کنم سیادی دارش؟ دارش؟ خاطر بود بیا راست بیا ایسته راست ها راست Kıymetli bulunan bu. Parmağım oldu. Dat is te makkelijk dan broekje. Ha? Yok. Dağılgan koyu atlasından yürüdüm. Atlasıyla bunu güzeller. Gördüğüne göre tavsara orada tanıştığım çok iyi. Ne yapıyor? Atau mesti sedih.
بگیرم؟ من خودم چه شوش میشه. بابا بپیش یا سری برو خواهیم. من راستی بنده صاف خبر دارم. من خبر دارم کارخانه خالی بود. یاشی تمام سریشون یاشی. Puede ser, Saat. I'm going to go from inside. معروف اشکار میکنه تو پیشش تمومش میشه که باز کنش. نه راستا ببین انتا بری انتا تو ببین انتا ببین ببین ما تو در تماشیم بعد رو با انتا ببین یه ذره باقی. نه باید بچشیم شما گوششه باید بچشیم اضافه شما میزن انتا همه خوبی بگو راستا برو با ببرن بده انتا تنها بانک تانسفر برن ایچه نه باید یا تو پایینش بیا برا پاس برا پاس بگیر خیلی بود. آره تا بکنیم که بگیر
Lastan roba. Lastan roba. Antalya. Lastan roba. Rastane gör. Zeyn değil. Kontrol. Büyük şey bu. Antalya gel. Antalya çarş. Antalya çarş. Boya için çeşimiz gününden. Alıyoruz. Allah sabır ağa. Bugün. Antalya sekiz nak koy. Al. Betul. Rastane gör. Gak berada. Kaplanmış. Ya baik kasih. Malas dokuz. Gitme. Lihat aku. Ini. Dekapan. Apa? İyi bir şey değil. Cepat. Ini tapan. Seyir. Farklı ne? Bir parça yer. Ini tapan dışkı yine. خیلی اضافه بوده. Su çeşit tanzim şimdi. Neden bu? بیا مامانی حتی بیا حتی بیا اضافه می‌دی. Antalya. Enggak usah aku begini. اینو باز می‌کنم. Fakat böyle tabi bir çeşit. هر یه این کد اضافه تقریبا تنظیمش که باز می‌ذاره. مامانی استیلی برای اون تایی حرفا خفه شده. حتی ساعت پدرس برو. بیچه چیز به طرف برو. این رو چشش برو بالا. این کار همه شیکینی بیشتر. نه یا خواب چشش. بابا چش. چری bu خیلی گوشه بگیر. Bir çek sabahtan onu. İntine bak. İnsan tanrı. Demo meşat. Basit sifarsın. İyi. Etkisi yok. Doğru mu? Beyik var. Tamam. Sorry. بیا اینو بیا اینو بیا خاچنداز بیا Sorry. اقرب بیا تو خاچنداز بیا اقرب زورو نه بیا انتابره زورو نه بیا Ses hacı puy. انتابره زورو نه بیا Hem bir dem değil beste. Yani اغلب هم داری؟
بدی؟ دفعم براون قرار أنا زمان هرون وبياجوز نه حرکت شد آه بالا دو تا تاپ سر خودی خلص بس فکر پلاستیک شده دارش نه رزه کماد رزه کماد این تدروش خدا ناپویش نگید چه سرعتی داری بیا خیلی بیجی تا چشمی باشیم راز این تا بیجی هم تا خیلی خطرناک باید سنپوشی کنیم چی بزنیم؟ خوش بیریز درده بعد چی؟ ها؟ آه. کنو چو رایتا کنش کو؟ برای چله شما نفسی ها؟ من رو اقرار داشته کوتاه میشه شده ایتونه واروش که پده دست بیا تو بیشتر می‌داره که این کابرا داشت این نوشت این کن تا دوباره غلامی امروز مرشد خوابه مرشد؟ مرشد خوابه خدا کورم تا ماشی اومد؟ آفایده؟ زنگ تو زید؟ یا اینو یادا سر در معلوم بیه موضوع مهمیه سی امور رو خواب کرد نه بتونم نمون بودم یو اول پا مامان خب
حال تمام خرابی به دشمن شد اینجا روز اینجا جابونم Angka tujuan dorong dan rampung. Rastaveri? Jangan. Rastaveri. Kamu taruh pada ini bukan? Lurus kok pada?
باشه بافتم دست آخیه با هم دست کنیم بعدم رو بکن نازه این دست کنو پنجه میلیون مداد دورش رو تا این چه نبود دیدم خود رفان رستا دوری ایتون سیگه لیگه ریکتر من روپان رستا کسی تابوت رنجی یا قصر قشنگ رویان سادی और माने कहना पांच की वो तो पांच कितने Ulami, pasti apa lecet? Mama, वो सामने किलो siapa तो याना berhenti dia? Mama, siapa bapa berhenti? Ja. Insyaallah. Bate do lado aí, né?
باید میگم میگه نه سکن یه قسمت قشنگ سیمان چی شنل اینجا نه یه لوه هم باش میگه چی شنل نه هم دست کن soya میخری؟ بیا یا همه که دیگه باسی هم تا خود هر روز نمیده تازه تو عاجبی باید بودیش Kıyamet seçti. Seka seka kıyamet söylüyor. Nasıl bak? Kuyacık bak. Söylüyor. Bak. در واقع بودم سرکار کافه نه راستا یخسان با خواهد میکنم دو تا اول با بلیچه نگوری Bunlar da biraz. راستا برا داخل نه خواهد پیده کم Eller har vi nog en chassis control? Chassis men betänk. پس تو با اون شد تو خود اینا تعلیمی Nej, hoppa. بیا دارو بخی نبیا Mamma så. و پلی بینشون Vad färdig jag med kör. یعنی الان میگه تا خود پلی میشون نفته ماشینم خواه Tantanam berang wah.
نزدیک‌تر. پاسنی خیلی چرخیده باور. بل برا پشت نه در کتاب رو پشت برا بالا یا در این سیاه یا این سیاه دست من داشت اینه بی دست که باید کشید باز یه دور بس نمی‌رسد اینجا هستش رنگ بساط بسیار چیه؟ چیه؟ خوبی؟ باشی؟ سلامتی؟ حالا خوبه؟ سلام. چه بهتر شما؟ چه زمه چشمی خبری سلام. بیا باقی خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ بفرما داخل بدا این هر داره توی درست چمونه ساختی خدامی؟ نشاط خبر چی کنی؟ سلامتی شد. باید نظام خوبی؟ ممنونت. چه تشریف آوردی؟ ما امروز زوری و مغلا بی سردشت خب رسیده بردم سردشت رونه بردیم گن با فایزه چند خدامیه آره چند روز با یک کمک مون بستا منیش نوزیش بستا اوی برا بیا خوبی؟ لاغه رو بیری؟ حتی یه همسی بابا چه یکی بابایی میخواد بیا چی چه لاغه رو بیری؟ به خوابی پوشیه خونه تماره چه؟ سلامت ممنون یا خونه ساختیه بعد رو خونه قضیه بلایی 2 ماه و نافشی بیا اذیت میکنم باید زنی توازش تا بیام تو سرویس چی نمیمه آشپاز خونه انگار نه سرویس و این همون شب سرا او پشت درست کردم نه کابینت من ها کابینه خب کلا میقدش حالا به کار زمینی به کارون علاقه نکردیم
تلفیزیون زمین هلا بدهیش نمیده هلا بده کار زمین اینا انشالله بمرو اگر دست موازه و کابینی زمین داشت چی خیلی؟ بیا ما خرزه خیلی بیا بیا تا آدم باقاش کنم بیا بده هم تا سلامی حقیقتش ما به یه موضوع دست خط فایده خیلی ناراحته به دست ما؟ یعنی بیشترین علتی مرخصی که جا کنم ما سی همین بسم الله چه موضوع؟ من تا بیام خود شاهدی موقعی که مون در کار بیام باید که فایده باردار بیدی به سهمش بی زرات چه شرایط سختی چقدر همتان ازگر چی بدایا بستش روی و هونه هم بیش به سرام اون شرایط تا اون چادر زندگی شده اون چادر هم با اون بست با اون سرما خدا خواست که اینو زنده باسان و با کمچ مادر بزرگشون در طرف ما رسیم یه جای هونه ای ساختیم ولی با این همه سختی و این همه بدبختی چه سری ما و هونه ایمان کامل با دیم در آورد باز دوباره شان کنم آورد این رو ایمان بارد زندگی ایران ایمان رن نه میگم فایده ای رو ما یه روزه میره بشنه زیرون خوب پشتمون دست میبینه بعد فایده اومد تیمو دوبا حقیقت جیت اومد درده رون در باز شدم بدونی چه اصلا و ما هم بگو خوش و در باز شد دوبا زهرا اومده یعنی فنا و مو بگی آقا جان آرم مکان آرم بعدش هم فلامی مقدار و مریه من رو حالا یه صحبتی که بین خشو بود و فایده حتی اون سریع بچه اومدن و اولش اشتباهی اصلا رمزی اومد داخل حتی وزی اون پیاده را چه زرات سلاید رو تنتا بود نباید اصلا روش بید من حتی آوردیدن زهرا هم نومد سکن نشد من همی رو یه نیم ساعتی یه ساعتی همی ریدی موره کام انجام میدم حتی تیش هم نومد بیرون یه جوری خود رایش که بدن میباز این موضوع مریه اینو بگم از این موضوع مریه اومده الان اون موقع خب بخشیش ما هونه ندیمیش نرا واسه پای مریهش یه مقدارم پیل نمیش بی چیگه ده همون زندگی شکنه ما دیگه بیخیال شدیم ولی گروه مثل چی دوباره عمر همون مریهش بخشی بی که با مریه میخوام ما ایتوره هم رو برای شکایت کنه مریهش هم هر چیزی به نرخ روز ما به حال یا ایران زندان یا ازای قرضی کنی میگیریم این موضوعی که زرام ایرو فایده هم وسط دلسوزی اینی در حد یه نیم ساعتی روش بعدش هم نواسازه رم من حتی همون رو یه طوری او بخردم همون رم سیسته کار اصلا داخلن و مشکلی بود از این بابا من مقصر نیستم حتی فایده اگر من پیاده رو چه درات بدای بسر که تنکا بود رامو حالا هر وقت حرفا بنده میزنه ناراحتی شده که الان خانم توارث تشنالات رو بگیرن اصلا زیری هم فایده هم هی باید سری هم و به مهران گفتیم که طریق خانم میشل باش صحبت کنه انگار خانم میشل که خیلی دست ناراحتی و یکو اونو به مو بی احترامی کردن بایی که ما این همه قیمت چوشه به خاطر همتا تا هونه زندگی بسازن بعد که زهران من زندگی شده ورنه باز اومد با وقاعت تمام زهران و اشنان اومد داخل خب من پیام اشنان و خانم توارث خیلی ناراحت یا دست پایی بود نیست این موضوع من خیلی به دست فایده ناراحت بودم فایده هم یلا این اومد درزه در واس یلا رو دروسی اومد داخل در هر یه نیم ساعتی دروسی ناره خیلی به دست ناراحت اون موقعی که زهرا چون به چیل اذیتی چه خیلی دروسی چه بی حالا ما همون چی ما خانم توارث بیماری داره ما گیم یعنی به خاطر خانم توارث یه وقت ناراحت و بیره بیشتر به خاطر همه حالا اگر قراره چه باز دوباره برگردی با زهرا و زهران ایخی و اینو
حقیقتش همین الان اگر رابطه شما نه. قطع بود که ما در نه ما نه، تکیه ما- نه یه- کمی خواهد ما بیه همون مثلا روزم به چه اردان میبرم امروز نه خود اتفاقا زندگی فائزه خواست اینم نه اصلا قصد نیت متسنه حتی با من هم همین موضوع رو پرسید که اصلا اگه ای بود بیو باید مثلا با زهرا بیای با هم زندگی کنیم من حتی آدرشم ناراحت رو بیام عصبانی رو بیام ولی فائزه خواست اینه هدف منظور متسنه شاید هم مثلا خواست اینه اگر قراره که مثلا رو دوباره جان با زهرا زندگی کنم حتی اصلا همیشه من ترس اینو بزنه باید ولی خب ما همچی قصد و اینی نداریم فقط در جریان میدونی که ما فاطمه نه حالا با ایچی کراموشی خاصی جایستیم تروریشتیم بردیمش یه دفن ضروری کنیم و علا به آخر ماله شما هم برد نشد بلا هیچ بعدش رسنی معامله کنیم حالا تعلیف ما هم با فاطمه درست سادی مشخص نیست ولی او کراموش دیگه سراغش نرا میخواست ما همچنان پای فاطمه واسه حالا تا هر روزی که روی فعلا شرایطش پیش نمه حالا خانوادهش ناراحت و ناراضیه حقیقتش مستد کار اومم که یعنی با همتا را ترن بردام برم لا فایزه خاطه تاسه این خواهد کاری با تو که نبود فایزه با این حرکتش انجام داد یعنی بی احترامی و همتا که این همه زرد ششی بعد فایزه و زرانه و علا من اصلا همکان حقیقتش نیترم بیرون دسته فایزه یا بخوام با فایزه زندگی کنم یعنی اومم قصدم از یه چو اومم دیدی که واقعا یعنی تجیر همکان رو ترن و لام برو تمام دست ما ناراحت که عصبانی ولی خود مقصر ما نیست او بشر اومد در حد یه نیم ساعتی ایریدی و بازم چون در جایی در آغاز شدید رو در رسی در وشتا در حد نیم ساعت شده و بعدش هم زیر ما هم یه همسه اصلا قصد نداریم که بخوایم عشق بگیریم یا که اصلا وش بگیریم قرار برای شکایت کنه سیمریش بخش یعنی مو همون رو چی داشتم کارشم اگر واقعا شرایطشم داشتم یا پیل یکی بلیتی چی داشت من یعنی سی معذرت کنی حتی رو بیده همون ایران سی کانادا کنم ولی خب شرایط مالیم درست نیست و یکی الان کشور کنم تعلیم میترم مطمئن برم هنده 100% رفته بیام کانادا یعنی همکان همه عبوبی گردان میبرم میگم که مادر بزرگ فایده نمیخوام که اصلا با همکان بسر اگه باش در ارتباط مخوش کنیم نه به خاطر کاری که فایزه انجام داد اصلا جواب من هم نمیداد فقط یه پیام به من داد پیامی که داد و فایزه همچین کاری انجام داد از ماش معذرت خواهی کردم یه هیچ جوابی سیم نفرستم این کاری توی چه قلبش اصلا شد تا خوشم مریض بید هم داد اون نه فایزه کنه باشی بیا تا من اصلا بحث قرار که زران آورده سی دو پستی سی نشات توضیح دید اون نکنه باشی بیا Mamani. Da. Zulame gibi. Mamani necili. Da kulame gibi. Mamani necili. Da kulame gibi. Mamani necili. Da kulame gibi lazım.
فایزه فایزه فایز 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 چیه تیادی چی میگی؟ بخاطر حرف نشان ناراحت بی؟ Vepa, vi tar vreme tu osim šap to zide će dancem. Vepa, nam pa da se. Da svoj dan. A man da se ne. Vepa bio. Vepa bio si što zide će dancem. Vepa bio. همون که بشیگون باور نیکن خود بو باش صحبت کن بوی چه دانس بیاست بری اپا فایزه تو به پا به داخل اصلا نیخوا باش صحبت کنیم بیو فایزه بری الان مزون موی کی یعنی چه؟ نه حتی تو جوری ما تمام بدبختی که ما چشیدیم و طریق همین زرابی اوسی یا زران و قید من هونه همه چی ناریده جوه اوسی مزون نمایی کنی گیری نیستیم دوباره داخل دامه الان باید صحبت کنم الان این مزون نمایی نه دوری داخل فایزه من نگم کن ببره داخل با صحبت کن بایی که جهان سوی هستن حالا یه عصبانی اینان حالا این خانومه چی باش یا داخل باش صحبت کن اگه بینی ناراحت و سری موضوع که حالا زهرا اومه ایرو یه اخفه چی کن دوباره زهرای عجدی ها دست ایاف طبیعی اصلا همیشه بزایم برسی اومد یه ایرانی خوابی هر این نظرش مثلا ناراحتی سرینه بخاطرینه یه پا تابرین داخل دست ایاف طبیعی کلن بزا برست سیامو هونه ده ایرته معنی خوابی بریا پا خوب همتا به دست روی تبیت اونجا دست روی خواهد به توی تابرین داخل باید صحبت کن اصلا از سیت مردم بره به پا وسیله تجاک تابرین رو برای پا نیوز وسیله تجاک رو شاب بشینی شون میتین و تو برشون میتین حالا سه قضیه سه ناراحتی درست حالا تو او سه شون تیمون شون میخیر او سه زنی تارسی ها ما خب اون موقع نور بیافتد هم همون رو یه چیز درات بده ولی سری ما بود همتا هر شب کاوسی بیا همتا هر شب اون خب یار یابی یه جیری بست بخاطر او آزار ازیته چه زهرا بشید یا سرا بعد بیا عده خبره وسیله تجمع باید با خوبه یه وقتی خیلی بازار زندگی کنید خواهشمند اصلا نه وارد زندگی ما بود نه کار ما داشت درست بخواهیم زهرا زندگی هست یه قالی هم توتان بیم مزید دمام طوری نیسته
مزید ما من نیخوام ایدمش سی بخاطر به این زمینه ولی نه میخواد بگم اصلا تو باید نه رفتار مفت اینو چه درستی دمان ایسی موردم ایدمه بگی خب یه خواهشان اگر قرار چی زهران وارد زندگی کنی یه دوری مان خرجش یا سهرا اله چی مظلوم نمایی نکن